جشن نوروز امساله در دوشنبه 21 مارس با اشتراک 24000 نفر برای نخستین بار با برگزاری کرنوال یا کاروان نوروزی تجلیل شد. جشن‌های کلان نوروزی در تاجیکستان معمولاً با جلب هزارها مکتبیان و دانش آموزان برگزار می شود که برای شرکت در برنامه چند ساعته هفته‌ها آمادگی می گیرند. تجلیل عید نوروزی پایتخت تاجیکستان امسال در خیابان مرکزی و نزد مجسمه اسماعیل سامانی برگزار شد. در این جشن رئیس جمهور امامعلی رحمان و مقامات حکومتی، ساکنان و مهمانان پایتخت کشور حضور داشتند. امامعلی رحمان برگزاری کاروان نوروزی را از سنت‌های این جشن نام برد که آیین‌های قدیمه را با قبای عیدانه و به شیوه‌های نو تجسم می‌کند. همزمان در برابر جشن اساسی در هر گوشه و کنار دوشنبه نیز عید نوروز را تجلیل کردند. در خیابان‌های پایتخت حضور چشمرس سیاحان خارجی مشاهده می‌شد. 94 سال آمدم. از این طرف نآمدم. اکنون دیگه 3 روز شد آمدیم. رحمت. کجای تماشا کردید؟ من همین کنسرت دیدیم ما. کجای می‌خواید؟ اکنون باغ میریم. باغ ابو عبدالله رو دیدیم. But I like to be here in Nowruz. خوشحالم که در جشن نوروز در تاجیکستانم. طبیعت زیبای تاجیکستان و تجلیل باشکوه نوروز مورد توجه خارجیان خصوصا سیاحان است. واقعا مردم تاجیکستان مهمان دوست دارند. در قطار مردم تاجیکستان مردم کشورهای دیگر فارسی زبان به تجلیل نوروز آمدند. گشته‌ام با آل سامان هم نشین. محمد رضا تاج‌الدین شهروند ایران است که از نمایشگاه نوروزی دیدن میکرد. واقعا میگم هیچ جای دنیا، نه تنها آسیای میانه، هیچ جای دنیا عظمت و شکوه و بزرگی و سترگی و هویت و شخصیت باستانی نوروز مثل تاجیکستان برگزار نمیشه. بودجه برنامه نوروزی سال 2019 را آشکار نکردند، ولی در گذشته مطبوع نوشته بود که خراجات تشکیل جشن میلیون ها سامانی را تشکیل می دهد. حکومت را هم برای خرج زیاد برای تجلیل تنقید می کنند. در تاجیکستان تجلیل نوروز رسما روز 21 مارس آغاز می یابد و تعطیل نوروزی تا 26 مارس ادامه می کند. شادمان یتیم، سرویناز روح الله، آزادی دوشنبه.